درود بر شما. امید دارم که حالتون خوب باشه. فصل 5 رو شروع میکنیم با ذکر مثال هایی که در واقع بعد از این فصل متوجه میشیم که جز واجباته که بخش تاریک ذهنمون رو فعال کنیم برای جلوگیری از آسیب هایی که ممکنه توی زندگی روزمره و جوامع امروزی بهمون برسه. این قسمت رو با یه سوال شروع میکنیم: آیا فریب در دسته روانشناسی تاریک قرار دارد؟ پس موضوع اصلیمون با فریب شروع میشه. فریب یکی از ارکانهای اصلی در روانشناسی تاریک است. مانند بسیاری دیگر از تکنیک‌های روانشناسی تاریک، تشخیص این که فریب با استفاده از ترفندهای روانشناسی تاریک انجام شده یا نه کار بسیار دشواری است. قبل از اینکه تفاوت یک فریب ساده و تاریک را بررسی کنیم، ابتدا باید بفهمیم فریب دقیقاً به چه معناست. بسیاری از مردم معتقدند که تفاوتی بین دروغ و فریب وجود ندارد. این درست نیست. دروغ نوعی فریب است، اما به هیچ وجه تنها چیزی نیست که بتواند باعث اغفال یک فرد شود. بهتر است به جای در نظر گرفتن فریب به عنوان دروغ، آن را امری گمراه کننده در نظر بگیریم. بدانید که هر عمل یا کلمه‌ای که بتواند کسی را به چیز دیگری غیر از حقیقت هدایت کند دقیقاً فریب نامیده می شود. بنابراین برخی از مظاهر متداول فریب چیست؟ دروغ گفتن، ایجاد ابهام، پنهان کردن حقیقت یا تلاش برای اثبات چیزی نادرست. اینها همه در اشکال مختلف از مصادیق فریب هستند. احتمالاً احساس می‌کنید که بعضی از این کارها را در مقاطعی خودتان هم انجام دادید. آیا این بدان معناست که همه اعمال گمراه کننده نمونه‌هایی از روانشناسی تاریک است؟ اصلاً همه تا حدودی دیگران را فریب می‌دهند. مردم ممکن است با نشان دادن رفتاری مانند مهربانی، خجالت یا احساس عدم کفایت باعث فریب دیگران شوند. چیزی که ما علنا داریم به صورت روزمره از خیلی ها میبینیم، شاید از خودمون هم بروز داده بشه. مطالعات نشان داده است که بسیاری از افراد، حتی اکثر مردان، در وبسایت های همسریابی درباره قد خود دروغ میگویند. این دلیل نمی شود که آنها را یک سوءاستفادهگر آشنا با روانشناسی تاریک نامید. البته این گزینه فعلا توی کشور ما هنوز خوب جا نیفتاده، بیشتر مربوط به کشورهای اروپایی هست که از این سایت ها استفاده می کنند. این دلیل نمی شود که آنها را یک سوءاستفادهگر آشنا با روانشناسی تاریک نامید. مردم حتی در مورد طیف وسیعی از مسائل از جمله سلامتی، جاه طلبی و خوشبختی خود را فریب می دهند. اگر چنین نمونه‌های منظم و روزمره‌ای از فریب معادل فریب تاریک نیست، پس به چه چیزی معنی پیدا می کند؟ معادل چیست؟ فریب زمانی می تواند تاریک دیده شود که با قصد منفی یا احساس بی‌تفاوتی نسبت به احساسات شخص فریب خورده انجام شود. فریب عادی معمولاً ناشی از ناتوانی در مواجه شدن با حقیقت به هر شکل ممکن است. از سوی دیگر فریب تاریک رسیدن به این بینش است که حقیقت نمیتواند اهداف سوءاستفاده‌گر را تأمین کند. بنابراین حقیقت به نسخه‌ای از رویدادها که با هدف فریب فرد مناسب‌تر است تغییر می‌یابد، پنهان می‌شود یا نادیده گرفته می‌شود. به بیان ساده، افرادی که تکنیک‌های روانشناسی تاریک را به کار می‌گیرند، از فریب برای آسیب زدن و نه برای کمک کردن استفاده می‌کنند. آنها به هر قیمتی و با نادیده گرفتن آسیب وارد شده به دیگران فقط در راستای رسیدن به منافع خودشان عمل می‌کنند. برخی افراد تصور می‌کنند که اگر فریب در مقیاس کوچک باشد، نمی‌توان آن را در دسته تکنیک‌های روانشناسی تاریک قرار داد و فریب بزرگتر باید ذاتاً تاریک باشد. این درست نیست. با کاوش در ابعاد وسیع فریب خواهید دید که اندازه یک فریب نیست که تاریک بودن یا نبودن آن را تعیین می‌کند، بلکه عنصر تعیین کننده در این میان هدف پنهان در پشت فریب است. ابعاد مختلف فریب. برای رسیدن به شناختی بهتر از فریب، ابتدا لازم است ابعاد آن را در مقیاس بزرگ یا کوچک مورد بررسی قرار دهیم. یکی از اصلی ترین اشتباهاتی که مردم اغلب مرتکب می شوند این است که تصور می کنند فریب فقط در صورت بزرگ بودن جدی است.
و کوچک بودن آن اهمیتی ندارد. این خطای بزرگی است. درست مانند فریب‌های بزرگی که سوء استفاده‌گران حرفه‌ای برای رسیدن به اهداف خود طراحی کرده‌اند، فریب‌های کوچک گاهی می‌توانند با چنان قدرتی توسط سوء استفاده‌گران ماهر به کار برده شوند که حتی از فریب‌های بزرگتر مخرب‌تر عمل می‌کنند. اکنون نمونه‌های مختلفی از فریب در ابعاد بزرگ و کوچک برای نشان دادن طیف گسترده آن ارائه می‌شود. فریب‌های کوچکی که سوءاستفاده‌گران آشنا به تکنیک‌های روانشناسی تاریک از آن استفاده می‌کنند چه چیزهایی هستند؟ به طور معمول در ابتدا فریب‌های کوچک برای آزمایش میزان باورپذیری قربانی و شرطی کردن ذهن آنها در اعتماد به اظهارات و اقدامات سوءاستفاده‌گر مورد استفاده قرار می‌گیرند. اگر مردم به مرور زمان نسبت به باور کردن دروغ‌های کوچک شرطی شوند، احتمال اینکه در آینده دروغ‌های بزرگتری را باور کنند بیشتر خواهد بود. این روند تدریجی شرطی شدن نسبت به باورپذیری دروغ‌های کوچک تنها روشی نیست که از آن میتوان به عنوان یک سلاح روانشناسی تاریک استفاده کرد. اگر سوءاستفاده‌گری قربانی خود را در مسائل کوچک فریب دهد و ذهن قربانی درگیر سوالاتی درباره علت وقوع اتفاقات پیش آمده شود، ممکن است به این نتیجه گیری برسد که سوء ظن او غیر منطقی است و به این ترتیب نمیتواند به قضاوت خود اعتماد کند. معمولاً بیشتر افراد به جای اینکه فکر کنند فرد دیگری آنها را به خاطر مسائل به ظاهر کوچک فریب می‌دهد، به این نتیجه می‌رسند که قضاوت خودشان معیوب است. کاربران روانشناسی تاریک از این اعتماد عمومی مردم آگاه هستند و همواره در صدد بهره برداری بدون شفقت از آن هستند. فریب در مقیاس بزرگ نیز می‌تواند در عمل نمونه‌ای از روانشناسی تاریک باشد. یکی از بزرگترین فریب‌های ممکن این است که خود را متفاوت با آنچه هستید معرفی کنید. در اینجا منظور از چیزی کاملا متفاوت به هیچ عنوان ویژگی‌های شخصیتی و جزئیات دیگر نیست، بلکه منظور یک هویت کاملا متفاوت مانند نام، تاریخ تولد و به طور کلی همه چیز است. ماهرترین کاربران روانشناسی تاریک قادرند افراد دیگر را طوری فریب دهند که کاملا گذشته و هویت جعلی آنها را باور کنند. اکنون که نحوه استفاده سوءاستفاده‌گران از روانشناسی تاریک در ابعاد گسترده برای پیشبرد اهدافشان نشان داده شد، ما به کاوش در باب شناخت نحوه انجام این فریب‌های بزرگ و کوچک خواهیم پرداخت. مباحث فریبنده. همه این جمله قدیمی را شنیده‌اند که میگوید پول ریشه همه شرارت هاست. البته این جمله کمی اغراق‌آمیز است، اما مسلماً نمیتوان این موضوع را نادیده گرفت که پول میتواند به فریبکاری‌های بسیاری منجر شود. فریب دادن به خاطر پول میتواند به دلایل مختلفی اتفاق بیفتد. بعضی از افراد برای رسیدن به پول دیگران را فریب میدهند به راحتی. عده‌ای برای پنهان کردن آن و عده‌ای از آن جهت که فاقد آن هستند. از آنجا که رسیدن به پول موضوع مشترک همه این اتفاقات است، برخی از کاربردهای فریبنده آن را در ادامه مورد بررسی قرار می‌دهیم. یکی از متداول‌ترین فریب‌های روانشناسی تاریک که مربوط به پول است توسط یک گدای حرفه‌ای انجام می‌شود. این افراد کسانی هستند که با وجود داشتن مقدار زیادی پول باز هم برای به دست آوردن آن از طریق فریب دیگران تلاش می‌کنند که تو جوامع جهان سومی بسیار داریم می‌بینیم. این متکدیان برای به دست آوردن پول از قربانیان بیگناه از یک سری اصول تاریک روانشناسی استفاده می‌کنند. حتی دیده شده که برخی از متکدیان به بدن خود آسیب می‌رسانند تا برای قربانیان ترحم برانگیزتر به نظر برسند. برخی از فریبکارترین هایشان حتی فرزندان خود را به معتادان هروئین تبدیل می‌کنند تا از آنها به عنوان بخشی از برنامه کلاهبرداری‌های خود استفاده کنند. این نمونه‌ای از فجایعی است که فریب مالی منجر به آن می‌شود. متاسفانه توی جامعه ما هم که فوق‌العاده الان زیاد شده. بعضی از افراد خود را متأهل جا می‌زنند و حتی برعکس متأهل‌ها خودشون رو مجرد جا می‌زنند
در حالی که در واقع مجرد هستم. این نوع فریب میتواند به چند دلیل رخ دهد. معمولا افراد متأهل نسبت به افرادی که ازدواج نکردن قابل اعتمادتر هستند. برخی از کاربران روانشناسی تاریک از این برداشت آگاه هستند و از آن برای طرح‌ها و برنامه‌های خود استفاده می‌کنند. برخی از افراد به دلایل مربوط به مالیات و بیمه وانمود می‌کنند که ازدواج کردند. یکی از متداول‌ترین فریب‌های این نوع ایجاد یک زن یا شوهر مرده خیالی برای جلب همدردی مردم و گرفتن پول از آنها است. پنهان کردن سابقه جنایی حوزه دیگری است که بسیاری از مردم درباره آن دست به فریبکاری می‌زنند. خب منطقیه که کسی که یه سابقه در واقع کیفری یا جنایی در گذشته داشته این رو پنهان کنه. دلیل این امر آن است که اگر مرتکب جنایات خاصی شده باشید تقریبا غیر ممکن است که در زمینه حرفه‌ای یا شخصی بتوانید اعتماد دیگران را جلب کنید. به عنوان مثال اگر مردی با زنی ملاقات کند و مرد در گذشته خود مرتکب جرمی جدی شده باشد، چقدر احتمال می دهید که به زنی که تازه ملاقات کرده در این باره چیزی بگوید؟ چرا که شخص دیگر ممکن است دچار تردید شود که این فرد مستعد ارتکاب دوباره جرم است. جالب اینجاست که چنین فریبی همیشه تاریک نیست. اگر این مرد این کار را از ترس طرد شدن انجام دهد، این یک فریب تاریک نیست. اگر او این کار را با قصد پنهان کردن واقعیت انجام دهد تا بعداً به قربانی جدید خود آسیب برساند، این نشانه روشنی از روانشناسی تاریک است. یکی از شرورانه ترین و اسفناکترین مصادیق فریب مرتبط به جرم و جنایت این است که کسی در گذشته مرتکب جرایم جدی مانند تجاوز به عنف شده است. این موارد را پنهان می کند تا در آینده اقدامات مشابهی انجام دهد. افرادی از این دست با ساختار روانی تاریک به واسطه نیازهای ناهنجار خود مجبور به انجام هر کاری برای پنهان کردن حقیقت می شوند تا به این وسیله بتوانند تمایلات بیمارگونه خود را به انجام برسانند. سوءاستفاده‌گران احساس می کنند که فریب بهترین راه برای پنهان کردن احساسات غیر طبیعی یا غیر قابل قبول اجتماعی آنان است. همین پنهانکاری باعث می شود که قربانیان تا زمانی که کار از کار گذشته متوجه شخصیت واقعی آنها نشوند. به عنوان مثال اگر کسی که از روانشناسی تاریک استفاده می کند به شخص دیگری صرفاً جهت تمایلات فیزیکی علاقه‌مند شود و به نسبت به این قضیه آگاهی پیدا کند که این گرایش برای قربانی او خط قرمز محسوب می شود، تلاش می کند تا قربانی را فریب دهد. در این مرحله آنها ممکن است به طور آشکار دروغ بگویند یا تلویحاً طوری رفتار کنند که نشان دهد قصد واقعی آنها عشق و تعهد است. زمانی که قربانی به دام این فریب افتاد، بهره برداری سوءاستفاده‌گر کامل می‌گردد و فرد فریب خورده دچار آسیب می‌شود. در حوزه روابط رمانتیک غالباً از فریب برای پنهان کردن مقاصد واقعی سوءاستفاده‌گر استفاده می‌شود. سخنان و اعمال فریبنده سوءاستفاده‌گر این احساس را به قربانی منتقل می‌کند که گویی سوءاستفاده‌گر به طور اتفاقی دقیقاً همان چیزی است که قربانی همیشه در زندگی به دنبال آن بوده است. در حقیقت سوءاستفاده‌گران ماهر قادر به شناسایی افراد آسیب‌پذیر و بررسی نیازهای روانی و نقاط ضعف آنها هستند. این اطلاعات می‌تواند بعدها به صورتی مورد استفاده قرار گیرد که حقیقت اعمال فریبکارانه سوءاستفاده‌گر را پوشش دهد تا طوری به نظر برسد که این احساسات دقیقاً همان آرزوی قلبی قربانی است. این فریب اغلب نقطه شروع سوءاستفاده‌های طولانی مدت و پیچیده‌تر است. همچنین می‌توان از فریب برای نرم کردن احساسات قربانیان و افزایش حساسیت آنها نسبت به سوءاستفاده‌گر در یک زمینه غیر رمانتیک استفاده کرد. به عنوان مثال اگر یک سوءاستفاده‌گر به دنبال فردی آسیب‌پذیر است تا از روانشناسی تاریک علیه او استفاده کند، ممکن است در ابتدا رفتاری بسیار صادقانه از خود نشان دهد. او حتی اگر در رابطه‌ای به شدت قصد نزدیک شدن به فردی را داشته باشد،
معمولاً با حالتی فریبکارانه و با انجام رفتاری ابهام‌آمیز به قدری معمولی رفتار می‌کند که قربانی گیج شده و به هیچ وجه متوجه نیت واقعی او نشود. این فریبکاری در صورت نیاز می‌تواند بسیار طولانی شود. این روند بسته به ارزیابی سوءاستفاده‌گر از وضعیت تا زمانی ادامه پیدا می‌کند که قربانی حالت دفاعی خود را کنار گذاشته و آماده تن دادن به خواسته‌های سوءاستفاده‌گر شود. بحث بعدی که ما داریم تکنیک‌های فریبنده هستش. اکنون زمان آن فرا رسیده که تکنیک‌های خاصی که سوءاستفاده‌گران برای فریب تاریک از آن استفاده می‌کنند از نزدیک بررسی کنیم. هر یک از تکنیک‌های فریب تاریک زمانی قدرتمند و دقیق عمل می‌کنند که سوءاستفاده‌گر دقیقاً به این امر تسلط داشته باشد که چگونه و در چه زمانی از آن استفاده کند که بیشترین میزان تاثیرگذاری را داشته باشد. البته به این نکته حائز است که سوءاستفاده‌گران بر اساس ترتیب منظم از 4 تکنیک مورد بحث استفاده نمی‌کنند، بلکه ترتیب این ترفندها می‌تواند جابجا شده یا با توجه به شرایط پیش آمده به صورت ترکیبی مورد استفاده قرار گرفته شود. دروغ گفتن شاید بارزترین و رایجترین شکل فریب تاریک باشد که بسیار هم زیاده. این تکنیک زمانی مورد استفاده قرار می‌گیرد که سوءاستفاده‌گر تشخیص دهد که قربانی مستعد پذیرفتن دروغ و قادر به تشخیص حقیقت نیست. این امر ممکن است به این دلیل باشد که قربانی فردی است که معمولاً به دیگران اعتماد می‌کند یا اینکه سوءاستفاده‌گر با دقت روی هدف خود کار کرده تا حالت دفاعی او را پایین بیاورد. اگر سوءاستفاده‌گر اقدام به فریب از طریق استفاده از دروغ کرده باشد، به احتمال زیاد راهی برای پنهان کردن دروغ‌های خود و توضیح هر گونه مغایرتی که به ذهن قربانی خطور کند در نظر گرفته است. سوءاستفاده‌گران استاد داشتن برنامه جایگزین در هر شرایطی در طول فریب تاریک خود هستند. فریب از طریق دروغ گفتن به روشی ظریف و فکری رخ می‌دهد، به این ترتیب که یک فریبکار ماهر دروغ خود را با گذشت زمان در اطلاعات درست جاسازی می‌کند. مثل یه خاطره از گذشته که در واقع واقعی بوده، فقط بخش‌هایش رو عوض می‌کنه تا اینکه فریب رو در واقع درست جلوه بده. به عنوان مثال یک فریبکار احتمالاً داستانی رو تعریف می‌کند که 90% درست و 10% نادرست است. قربانی داستان را کاملاً واقعی تشخیص می‌دهد و به هیچ وجه نمی‌تواند واقعیت را در مورد 10% فریبنده تفکیک و تشخیص دهد. برخی از فریبکاران نیز وقت خود را صرف تاثیرگذاری با کار کردن روی لحن صدا یا ژست خاصی می‌کنند. به این ترتیب آنها می‌توانند با این لحن صدا و ژست خاص حرفی دروغین گفته که به احتمال زیاد توسط ناخودآگاه قربانی درست تلقی شود. مبحث بعدی دروغ تلویحی است. توضیح در موردش بدیم که یه شکل ظریف‌تر از فریب است. یه شکل ظریف‌تر از فریب نسبت به شکل بیرونی آن، یعنی دروغ است. دروغ تلویحی اشاره‌ای غیر مستقیم به درستی چیزی است که اساساً نادرست است. بیایید این ایده را با یک مثال نشان دهیم. اگر کسی بخواهد قربانی را در مورد وضعیت مالی خود فریب دهد، میتواند به طور مستقیم دروغ گفته یا به شکلی تلویحی این کار را انجام دهد. مثلا به دروغ بگوید اوه من یک پسر موفق هستم یا من یک خانم موفق هستم و درآمد زیادی دارم. خب این یه مقدار جالب نیست، اما در شکل دروغ تلویحی آن به طور غیر مستقیم این پیام رو میرساند، مانند تلاش برای اداره امور با حسابدار من بسیار پرتنش است. تلاش برای پایین آوردن صورت حساب مالیاتی وقت زیادی از من میگیرد. در اینجا شخص فریبکار به گونه‌ای رفتار و صحبت میکند که بیانگر ثروتمند بودن اوست، بدون اینکه صریحاً آن را بیان کند. فریبکاران اغلب تکنیک دروغ تلویحی را نسبت به مواردی که قبلا ذکر شد ترجیح میدهند، زیرا قابل قبولتر به نظر رسیده و امکان انکار کردن آن بیشتر است. اگر قربانی سوءاستفاده‌گر را به دروغگویی متهم کند، سوءاستفاده‌گر میتواند بگوید که چنین کاری نکرده است.
و امکان نفی این شکل از دروغ راحت تر است. هرچقدر قدرت تخیل یک قربانی بالاتر باشد، تکنیک‌های دروغ تلویحی بیشتر روی او کارسازتر است. دروغ‌های تلویحی یک فریبنده را میتوان مانند بذری دانست که در ذهن قربانی کاشته میشود. سپس تخیلات خود قربانی کار سوءاستفاده‌گر را برای او انجام داده و مطابق با دستورالعمل‌های سوءاستفاده‌گر فضاهای خالی را پر می‌کند تا نسخه ایدئال از واقعیت ایجاد کند. مخفی‌کاری عدم موفقیت در بیان چیزی درست است. مخفی‌کاری درست در تضاد با اشکال دیگر فریب مانند دروغ و دروغ تلویحی قرار می‌گیرد. دروغ و دروغ تلویحی هر کدام در ابعاد مختلفی جهت پوشش حقیقت استفاده می‌شوند. در عوض مخفی‌کاری به سادگی عدم بیان حقیقت و جلب توجه قربانی به مسیری دور از حقیقت است. به عنوان مثال، اگر کاربر روانشناسی تاریک تمایل نداشته باشد که قربانی روی قسمت خاصی از گذشته‌اش تمرکز کند یا هرگز آن را بیان نمی‌کند و یا توجه قربانی را به بخش دیگری از گذشته خود یا هر زمان دیگری که ممکن است حواس او را پرت کند و موضوع را منحرف کند جلب می‌کند. یکی از راه‌هایی که غالباً در تکنیک مخفی‌کاری انجام می‌شود ایجاد حصار عاطفی در اطراف یک موقعیت یا موضوع خاص است. این تکنیکی است که در آن یک بازیگر نشان می‌دهد که یک دوره خاص از زندگی یا موضوعات مرتبط به آن بیش از حد دردناک یا ناراحت کننده است، تا جایی که به هیچ وجه توان صحبت درباره آن را ندارد. به این ترتیب قربانی به میل خود از صحبت در مورد این زمان یا پرسیدن سوالات ناجور درباره آن خودداری خواهد کرد. اگر قربانی موضوعی را که شخص فریبکار می‌خواهد از آن اجتناب کند مطرح کند، فریبکار می‌تواند کارت خیلی دردناک است را بازی کند. این بازی به فریبکاران این امکان را می‌دهد که حقیقت را مخفی نگه دارند، آن هم در حالی که قربانی به دلیل مطرح کردن موضوعی دردناک احساس گناه می‌کند. موضوع بعدی بحث کلاهبرداری است که شدیداً این هم توی جامعه ما زیاد شده. پیچیده ترین و مجرمانه ترین شکل فریب است که توسط کاربران روانشناسی تاریک مورد استفاده قرار می گیرد. کلاهبرداری نوعی دروغ است. یک فریبکار تاریک و متقلب به جای اینکه به سادگی راجع به موضوعی دروغ بگوید، اسناد داستانها و مدارک جعلی برای اثبات ادعای دروغین خود جور می کند. ماهرترین فریبکاران از چنین مواردی به شکلی بسیار ظریف استفاده می کنند. آنها به جای اینکه بگویند نه من واقعا دکتر هستم، به گواهینامه من نگاه کنید یا به مدرک من نگاه کنید، نمایش‌های ظریفی از قبیل گذاشتن شواهد جعلی در معرض دید قربانیان خود اجرا می‌کنند تا خود قربانی بر اساس شواهد به این نتیجه برسد. فریبکاران به خوبی می‌دانند که اگر بیش از حد روی ادعاهای جعلی خود فشار بیاورند، قربانی شک کرده و ممکن است حس کند که چیزی در این ماجرا اشتباه است. یه مثال علنی هم که وجود داره مخصوصا توی جامعه ما، شرکت هایی هستش که در واقع ثبت نام خودرو میکنن یا یه محصولی رو در واقع پیش فروش میکنن، مشتری ها رو یا افراد رو در واقع به دفترشون میکشن. توی این دفتر یه سری اسناد و مدارک آماده کردن، شکل و شمایل دفتر رو درست کردن، جوری طراحی کردن که هر شخص ساده‌ای که وارد این محیط میشه کاملا اعتماد میکنه و پولش رو در اختیار این افراد میذاره بدون اینکه حتی سوالی بکنه و در نهایت مورد کلاهبرداری قرار میگیره که متاسفانه فوق‌العاده زیاد شده و به خاطر مسائل حکومتی که ما داریم، قوانینی که ما داریم، اینا رو قبل از اینکه کلاهبرداری کنن نمیشه جلوگیری کرد. موضوع نگران کننده این است که به دلیل رواج رایانه و اینترنت کلاهبرداری بیش از هر زمان دیگری رایج شده است. اغواگران قادرند با استفاده از نرم افزارهای حرفه‌ای تقریباً هر نوع اسنادی را به سرعت و به راحتی تهیه کنند.
چنین تقلب‌هایی می‌تواند به دلایل شخصی یا حرفه‌ای انجام شود. برخی از جدی‌ترین انواع کلاهبرداری‌های حرفه‌ای شامل مواردی است که افراد با استفاده از هویت جعلی شغلی را به دست آورده، از یک شرکت سرقت کرده و قبل از اینکه هویت آنها فاش شود ناپدید می‌شوند. کلاهبرداری‌های شخصی منجر به اتفاقات بسیار وحشتناکی می‌شود، مانند افرادی که به کمک گواهی‌های بهداشت جنسی جعلی ویروس HIV، هپاتیت، HPV را به دیگران منتقل می‌کنند. که البته الان سال 1404 هست که من این ویدیو رو دارم ضبط میکنم، حالا شاید سالها بعد دارید این رو گوش میدید. الان توی جامعه ما توی ایران متاسفانه این مسئله شدیداً زیاد شده، مسئله بیماری‌های جنسی مثل HPV، مثل هپاتیت، البته HIV ظاهراً یک مقدار کمتره و این قضیه رو افراد شدیداً در حال پنهانکاری هستن. متاسفانه رسانه‌ها و حکومت هم در واقع هیچ مسئولیتی قبول نمی‌کنن، آگاهسازی نمی‌کنن و این چیزی که ما الان داریم توی سطح جامعه می‌بینیم فوق‌العاده زیاد شده. افرادی که در واقع آلوده به این ویروس‌ها هستن شدیداً پنهانکاری می‌کنن، از سادگی افراد ساده استفاده میکنن، سوء استفاده میکنن و در واقع این بیماری ها رو شدیداً دارن شایع میکنن، گسترش میدن، به افراد دیگه منتقل میکنن. حالا اینکه چه دلیل روانشناسی پشت این قضیه هست که فردی که میدونه بیماری داره باز هم پنهانکاری میکنه، از افراد ساده سوء استفاده میکنه و این بیماری رو بهشون منتقل میکنه. به نظر من بهترین راه پیشگیری از این قضیه ها مخصوصا برای افرادی که سن پایینی دارن، نوجوان ها، جوان ها، اینه که آگاه باشن، قسمت ذهن تاریک خودشون رو فعال کنن تا گرفتار در واقع این فریب ها و دروغ ها نشن و جوری که زمانی که آلوده به این بیماری ها هر کسی میشه که ما زیاد داریم میبینیم، چندین سال از عمرش رو و روحیش رو از دست میده و تا زمانی که دوباره بخواد از نو شروع بکنه و به روز اولش برگرده چندین سال گذشته و سالهای طلاییش رو از دست داده. پس بهترین راه اینه که آگاه باشید و ذهن تاریک خودتون رو فعال کنید تا اینکه گرفتار نشید. از قضا یکی از اصلی ترین راه‌هایی که فریب تاریک اغلب به طور موثری انجام می شود این است که فریبکار تظاهر به فریب خوردن از قربانی خود می کند. بسیاری از سوء استفاده‌گران می دانند که با نشان دادن قربانی خود به عنوان فرد فریبکار ماجرا قادر هستند توجه او را از این که در معرض کلاهبرداری قرار گرفتن دور کنند. این نمونه ای از فریب درون فریب است و رویکرد پیچیده و لایه‌ای جهت سوء استفاده را نشان می‌دهد که بسیاری از فریبکاران حرفه‌ای قادر به استفاده از آن هستند.